جزئیاتی که از نظر خودمون رسیده تو تفاوت بین سفری که ما سال قبل امریکا بودیم و الان تورنتو هستیم توی کانادا رو همه رو با شما در میون بذارم. نه یه شهروند امریکایی بودم نه یه شهروند کانادایی. اولین نکته‌ای که من می‌خواستم راجبش صحبت بکنم تفاوت بین ویزای کانادا و ویزای امریکاست. میگی تفاوت‌ها رو؟ دو تا تفاوت عمده داره. ویزای امریکا اصولاً سخت‌تر بوده، یعنی تجربه تمام نفراتی که واسه امریکا اقدام کردن یا واسه کانادا اقدام کردن اینه که ویزای امریکا ویزای سخت‌تریه. ویزای امریکا هر دوتاشون با شما از الان در شرایط امروز ایران از ایران خارج بشید، یکیشون مصاحبه داره، یکیشون فقط بحث انگشت نگاری داره. یعنی شما توی بحث ویزای امریکا میرین کنسولگری، با کارشناس کنسولگری مصاحبه میکنید. توی بحث ویزای کانادا فقط میرین یه دفتر اداری و انگشت نگاری میکنه. البته اونجا من ازتون یکی دو تا سوال میپرسم، ولی خب نماینده کنسولگری نیست، در اینچه یه ذره احساس آرامش بیشتری داره آدم. اون استرس و هلاک بودنی که آره داری میری سفارت امریکا نداری. یه بحث دیگه که داره امریکا از شما یه فرم DS160 آره DS160 بود 260 نه DS160 میخواد که پر بکنید و ما بقیه مدارکتون رو باید همراهتون ببرید. برای ویزای کانادا شما باید هر چی غیر از اون فرمی که پر میکنید هر چی مدارک هست آپلود بکنید، آپلود کنید واسه شون بفرستید، چون بحث میگم ورود به کنسولگری رو نداره، اونا باید از رو مدارک شما تشخیص بدن. یعنی دو تا فرقه، یک نفر هست یه کارشناسی شما رو میبینه، رو در رو باهاتون صحبت میکنه، مدارکتون اگه بخواد نگاه میکنه، یه جا هست فقط مدارک شما داره صحبت میکنه. در نتیجه تو کانادا اگه مدارک قوی داشته باشید اصولاً میپذیرتتون، اما تو امریکا حتی اگه مدارکتون خیلی قوی باشه ممکن اصلا به بررسی مدارکتون نرسه. همونجوری که ما رو اصلا مدارک ما رو نگاه هم نکرد، به ما مدارکمون نگاه نکرد، به ما ویزا داد، خواهرم اینا رو مدارکشون نگاه نکرد و با اینکه خواهر من تجربه سفر به امریکا داشت قبلا رفته بود بهش نداد. یعنی خیلی به اون کارشناسی که داره باهات مصاحبه میکنه به اون آدمی داره که اون لحظه داره مصاحبه میکنه. این در واقع تفاوت عمده در واقع دو تا ویزاست. اما چیزی که هست اینه که اگه شما ویزای امریکا داشته باشین کانادا اوردی به شما ویزا میده. یعنی تجربه خود من این بود، ما ویزای امریکای من که اومده بود ویزای کانادای من 2 ساعت بعد از انگشت نگاریم صادر شده بود، چون پروسه که من گفته بودن اینه که 2 هفته بررسی مدارک شما طول میکشه. بعد از اینکه میرید انگشت نگاری تازه شروع میکنن پرونده شما رو توی کنسولگری کانادا بررسی میکنن. ما چون ویزای امریکامون 9 داغ تو پاسپورتمون بود، من 2 ساعت بعد از وقتی برگشت ویزام دیدم 2 ساعت بعد از این انگشت نگاری ویزای من تو کانادا صادر شده بود. راجع به هزینه سفر صحبت کنیم. هزینه سفر ببینید دلار کانادا خب ارزان‌تر از دلار امریکاست. هزینه سفر فکر نمی‌کنم اگه این ما به تفاوت رو در نظر نگیریم، یعنی ما به تفاوت هزینه دلار کانادا و دلار امریکا رو در نظر نگیریم، فکر نمی‌کنم هزینه سفر خیلی تفاوت آنچنانی داشته باشه، چون هزینه غذاها تقریبا یکی بود. ما اینجا ماشین کرایه کرده بودیم، امریکا نکرده بودیم که چقدر کار اشتباهی کردیم. درنچه نمیدونم هزینه، ولی فکر میکنم یکسان باشه، هتل‌ها یکسانه، پرواز داخلی تقریبا یکیه و بلیت ورودی ها هم تقریبا یکسان بود. یعنی هزینه سفر برای شما خیلی تفاوتی نمیکنه اگه بین دلار امریکا و کانادا این فاصله رو در نظر نگیریم. اگه در نظر بگیریم خب کانادا هزینه ها کمتر. یه نکته جالبی که الان راجع به بحث حمل و نقل طلعه گفت، یه چیزی که هست، شما توی سری از ایالت‌ها توی امریکا اصلا حمل و نقل عمومی وجود نداره، یا اگر هم هست خیلی سخته. مثلا آره خیلی کند. اصولا ماشین داشتن تو هر 2 تا کشور به نظر من ضروریه. آره تجربه خیلی خوبی داشتیم. من تو ویدیو قبلی گفتم ما تو این سفرمون 5000 کیلومتر رانندگی کردیم. یه تفاوت بزرگ هست بین رانندگی تو کانادا و رانندگی تو امریکا. اینجا خیلی مطمئن‌تر رانندگی میکنن، اونقدر مثل امریکایی‌ها عجول نیستن، انقدر دنبال سبقت نیستن. امریکایی‌ها اولا چون
بزرگراهاشون خیلی بزرگتره. حالا اینجا تو تورنتو هم واقعا بزرگراه بزرگ داریم، ولی خب تو امریکا بیشتره. آدما یک ثانیه هم صبر ندارن. یعنی به معنی که مثلا 140 کیلومتر میرسه پشت تو، اگه تو خالی کردی نکردی، بوق و نور هم به تو نمیزنه، میکشه راست. چه اینجا سبقت از راست کاملا متداول، یعنی جزء ممنوعیات رانندگی نیست. شما هم توی لاین راست میتونید برید از ماشین جلویتون سبقت بگیرید برید، هم تو لاین چپ. چیزی به عنوان سبقت از راست ما نداریم. لاینی که بازه رو شما میتونی عوض کنی، لاین تو بری. من راجع به جاذبه‌های گردشگری بگم. ببینید کانادا از نظر طبیعت و زیبایی و بکر بودن بی‌نظیره. نه اینکه امریکا این طبیعت و این قشنگی و این سرسبزی رو نداشته باشه، ولی کانادا خیلی طبیعتش، یعنی در واقع اگه شما اهل طبیعت گردی، دیدن مناظر بکر، دریاچه و رودخونه و آبشار و دره و جنگل و کوه هستید، کانادا رو انتخاب بکنید برای سفر اول. اما اگه شما میخواین در واقع آسمان خراش ببینید و یه کشور مدرن ببینید و خرید بکنید و خرید امریکا جای خرید کردن. یعنی من فکر می‌کردم تا حالا بعد واسه خرید رفت استانبول، ولی بعد از اینکه اومدم امریکا فهمیدم بعد واسه خرید اومد امریکا، نه هیچ جای دیگه دنیا. واقعا اگه رفتین امریکا انشالله که خیلی بهتون خوش بگذره، چمدون خالی ببرید و با چمدون، تو دوربین اونو ببینینش، اینا نیستن جوبه، و با چمدون پر برگردید. خب اینم از جاذبه ها و چیزای گردشگری. نه تفاوت بین چیز میمونه دیگه، یعنی کسی که اهل دیدن شهر و مدرنیته و حتی تاریخ هستش، امریکا رو انتخاب باید بکنه. ولی کسی که اهل طبیعته، نه اینکه امریکا طبیعت زیبایی نداشته باشه که داره، مثلا خود بین نیویورک و واشنگتن بسیار قشنگه، ولی خب جایی که این جاذبه طبیعت گردی تمامی نداره کاناداست، تمومی نداره.